در فضیلت حمد و شکر الله را. در سوره بقره آیت 152 من عیناً میخونم معنایش را. پس مرا یاد کنید تا شما را یاد کنم، مرا سپاس گوید و ناسپاسی نعمت من نکنید. یعنی در این آیت الله مؤمنان را به ذکر خود امر کرد و بر آن بزرگترین مکافات را وعده داد و آن مکافات مدح و ثنای است نزد فرشته ها بر کسانی که او را ذکر کردند. همچنین در سوره ابراهیم آیت 7 نیز چنین آمده است: و موسی برایشان گفت به یاد آرید وقتی را که پروردگارتان اعلام کرد که اگر مرا شکر گویید بر نعمت شما می افزایم و اگر ناشکری کنید بدانید که عذاب من سخت است. همچنین در سوره اسراء آیت 111 چنین آمده است: سپاس کامل الله را که فرزند اختیار نکرده است و او را شریک در ملک نیست، بلکه تمام ملک از آن اوست و به ناتوانی نیفتد که به یاری محتاج شود. پس او را به تعظیم کردن بسیار یاد کن برای هر یک ما و شما این سخنها. و همچنین در سوره یونس آیت 10 چنین آمده است: دعایشان در آنجا پروردگارا تو پاکی و درود الله و فرشتگان و درود بعضیشان بعضی را در جنت سلام است و پایان دعایشان این است: شکر و سپاس مخصوص پروردگار جهانیان را. الحمدلله و شکر الله را که امروز ما و شما باز توانستیم برنامه را برای امروز آماده کنیم تا که یک چیزی نوی دیگر را برای خودمون بیاموزیم.